یو گایز، امروز قراره که براتون طبیعت رو تبدیل به پذیرایی خونه بکنیم. قراره که یه چادر کمپینگ من اینجا بذارم که 12 متره و کل خونه رو میخوام بیارم توی طبیعت. پس حتما تا آخر ویدیو همراه ما باشید. آقا ما دوباره اومدیم توی سوئد. بچه‌ها من همین الان سمت چپ رو نگاه کردم، من فکر کردم این سمور آبیه، ولی نگو یه قارچه. البته خرابم شده دیگه، کپک زده، هوا دیگه سرد شده دیگه، این قارچام دارن از بین میرن. همونجوری که بهتون گفتم بچه‌ها هوا خیلی سرد شده. قبل از اینکه ما بریم چادرمون رو برپا کنیم، پذیرایی خونمون رو بیاریم اینجا بذاریم توی طبیعت، بریم یه آتش روشن کنیم. و خدا رو شکر ما تو سوئدیم و توی سوئد معمولا همیشه جا برای آتش دارن، خیالمون راحته، حتی جا برای نشستن هم داریم. اینجوری خداییش بچه‌ها چشم نزنید ولی تجهیزات نگاه کنید. سلام. ببینید چقدر چوب من همراه خودم دارم، چای ایرانی، چوب، کتری، برق سیار، همه چیز همراهمون داریم. امروز قراره که تمام تجهیزاتم ببینید و یه چادری ببینید که واقعا عاشقش میشید. ما اول از همه چوبایی که یه ذره کلفتن رو میخوام بذارم پایین. یه حشره اینجاست، ترسیده عنکبوته. اینو اگه من از اینجا نیارمش بیرون تا 2 دقیقه دیگه اصلا خاطرم ازش نمیمونه. وضو اینجا الان تبدیل میشه به جهنم. برو بیرون. آقا این عنکبوت خیلی خره، گمش کردم. هی خدا، تو کامنت ها برای این عنکبوته، برای روحش یه کامنت بذارید خاک تو سرت بیشور. من دستمو به نشونه خوبی به سمت تو آوردم ولی تو توف کردی تو دستم. تمام چوبا یک طرف، تو یک طرف، عزیزم دیلیلیلی. بچه‌ها من عاشق اینجوری آتش درست کردنم. اینجوری حرمی که درست کنی خیلی خوب میگیره. الان یه حرارتی بهمون میده. بریم آتشمون رو برپا کنیم. قبل از اینکه چادرمون رو بخوایم اینجا برپا کنیم یه ذره گرم بشیم. گرما خوبه. عاشق گرما خیلی خفنه. این خورشید هم میبینید این خیلی نامرده. این خورشید نامرد هر 10 دقیقه یک بار میاد یه سلام میکنه، بعد واسه 2 ساعت میره. همین الانم رفت. دیلیلیلی. اوه ریدم. اینا بچه‌ها خورده چوبن که مخصوص آتش زدنن. یه ذره بنزینم آوردم که دیگه خودم امروز راحت باشه. تو این چند روزه همش کمپای سنگین کردیم، کمپایی که مثلا معمولا همش من با چخماق آتش روشن می‌کردم و یه ذره سخت بود. واسه همین امروز می‌خوام به خودم حال بدم. آتش‌زامون هم نمیگیره. خدایا آتش‌زامون فکر کنم از چی؟ ای دهنت فقط داغ بود. گاز این تمام شد. با یه امروزی من خواستم از فندک استفاده کنم. مرسی خدا. بالاخره با 1000 تا بدبختی آتیش ما گرفت. بچه‌ها باد خیلی شدید داره میاد و این باده اصلا نمیذاره. نگاه کنید همین الانم باده نمیذاره، ولی خدا رو شکر چوبمون خشکن. تا این آتیش کاملا بگیره بریم سراغ کمپینگمون، بریم سراغ چادر و وسیله‌هامون، همه چیزو آماده کنیم و بعدش بریم پای آتیش بشینیم. اول از همه بچه‌ها ما 2 تا کیسه خواب داریم، اینا رو من میذارم بیرون. 2 تا صندلی کمپینگ داریم. به به، با تجهیزات اومدیم اینجا. 2 تا تشک. بچه‌ها یه دونه زیرانداز که اینو خیلی نیاز داریم و بریم سراغ اصل کار. این از پمپ بادشه. بچه‌ها چادر اصلیمونو فکر کنم شما هم دیده بودید قبلا، یکی از ویدیو گذاشته بودم. یس آقا من عاشق این چادرم، یکی از بزرگترین و گرونترین و خفنترین چادرامه. اون کسایی هم که ویدیو آنباکسینگ این چادر رو دیدن خیلی گفته بودن که حتما با این چادر یه روز برو کمپ و اون روز فرا رسیده. اون روز امروزه. یعنی قشنگ امروز ما طبیعت رو تبدیل میکنیم به اتاق پذیرایی و خواب هر دو. اوکی این باید بالای چادر باشه، این ورشه، از اینجا میتونیم راحت بادش کنیم و بعد سرپا میشه. خیلی خفنه. معرفی میکنم این از شما و اینم از خفن ترین چادر کمپینگ این دنیا رو نمیخوام بگم، از این خیلی خفن تر است، ولی خفن ترین چادر کمپینگ که خودم دارم. بچه‌ها 12 متر جا این داخل، یعنی چند نفر این داخل میتونن بخوابن؟ نگاه کنید 1 2 3 4 5 6 نفر، 2 نفرم اونجا، 8 نفر راحت میتونن بخوابن. و اینم بهتون بگم که این چادر کلا بادیه، یعنی از داخل فکر کنم معلومه قشنگ هیچ گونه میله‌ای توش به کار نرفته، یعنی فقط بادش میکنید، اطرافش رو سفت میکنید و تمام. و من که داشتم بادش میکردم یه بادی اومد کلا نزدیک بود چادره بره. مرسی خدا. واسه همین من هم از پایین سفتش کردم و هم از بغل، قشنگ معلومه. ماشینم هم گذاشتم دقیقاً هم اینجا و خوبی این چادرم اینه که بچا 2 تا دوخت داره، یعنی مثلا جایی که اینجا دوخت هست معمولا یه دوخت دیگه هم از اطراف میزنن روش که ضد آب باشه و امیدوارم که جواب بده، چون امشب قراره تا صبح بارون بسیار شدید بزنه، چون خیلی از چادرها مثلا میگن که خیلی ضد آبه ولی زیاد ضد آب نیستن، ولی امشب قراره که تستش کنیم. بچا همه چیز تمامه، چادرمون برپاست، صندلی‌ها من اینجا گذاشتم، فقط
یه باگ داریم، اون باگمون هم اینه که آتیشمون دوره. ولی خب من به اونم فکر کرده بودم. الان بهتون میگم قراره چیکار کنیم. ماشینم دقیقاً همینجاست، چادرم هم اینجاست. خیلی خفنه. اینو من الان هر چیزی که بخوام خیلی راحت میتونم از توی ماشینم در بیارم. بیا اینو باز میکنم. قشنگ نوشیدنی همه چیزمون دیگه اینجاست. آقا ما آتیشمون رو اینجا برپا کردیم، ولی فدا سرتون. این آتیشه در تمام مدتی که داشتیم چادر رو برپا می‌کردیم بهمون گرما داد. یعنی هر وقت سردمون میشد میومدیم اینجا گرماشو حس می‌کردیم. الان چند تا از اینا رو برداریم. اینا یه ذره برای منقل من بزرگ بودن، واسه همین گذاشتم خوب بسوزن زغال بشن و بعد ببرمشون. الان منقل رو کامل برمی‌داریم، میبریم میذاریم جلوی دریاچه، برای خودمون راحت جلوی چادرمون میشینیم. آتیش هم که دیگه داریم. This is Elon Musk. و تمام. اینم از آتیشمون. همه چیز دیگه تکمیله. هیچ چیز کم و کس نیست اینجا. ولی دود قشنگ داره میبره داخل چادر. البته این خیلی خوبه دیگه، هیچ پشه‌ای نمیاد نزدیکمون. آقا ما تقریبا الان 1 ساعت 2 ساعتی که اینجا نشستیم، داشتیم از این آرامشی که اینجا داره لذت می‌بردیم که گشنمون شد. الان دیگه اگه غذا نخوریم 2 دقیقه دیگه دعوا میشه. واسه همین ما بریم غذاهای آماده‌ای که همراه خودم آوردم، برنج با مرغ هندی، بریم اینا رو بریزیم توی قابلمه، شروع کنیم به چقدر زود گرم شد قابلمه. بچه‌ها تنها غذایی که شبیه غذای ایرانیه خدایش غذا هندیه. البته کشورهای دیگه هم مثلا افغانستان و غذاشون خیلی شبیه ایرانیاست، پاکستان همچنین. بعد غذای هندی هم همه جا هست، تو همه کشورها هست. یکم رستوراناشون مشهورتره. مثلا رستوران افغان توی برلین 2-3 تا بیشتر نیست، ولی رستوران هندی بیش از 1000 تا هست. یکی از خوبیای اینجام اینه که سطل آشغال هم دقیقاً داره، بغل همون کلبه‌ای که اونوره. بچه‌ها ما سیب زمینی هم گذاشتیم رو آتیش. سیب زمینی هم پخته، سرد شده، الان میتونیم راحت بخوریمش. البته این دیگه نه پخته، این دیگه سوخته. سیب زمینی آتیشی لامصب، سوخته‌ش هم خوشمزه است. بچه‌ها من اینقدر گشنمه که اگه تا 2 دقیقه دیگه غذا درست نمی‌کردم موبینو می‌خوردم همونجا. بچه‌ها خداییش زندگی اینجوری حال میده بهتون. به خدا اصلا مهم نیست وضع مالیتون چجوریه، ضعیفه، چی میگم، پول دارید، میلیونرید، میلیاردرید، اصلا مهم نیست. یه تجهیزات کمپینگ ساده برای خودتون بگیرید، 2 تا صندلی، یه چادر، نمیدونم 2 تا دوشک با 2 تا پتو. برای خودتون برید تو دل طبیعت. بغل یه رودخونه برای خودتون کمپ کنید، لذت ببرید. یه ذره انرژیتون برگرده، یه ذره به اون آرامش برسید و از زندگیتون لذت ببرید. من که عاشق کم کردنم. مرسی خدا. تمام. آقا اینم از غذای امشب ما، البته شاممون. الان تقریبا ساعت 6 عصر، این دیگه شاممونه. حتی گشنمون شد بازم غذا داریم. آقا دلتون نخواد ما بریم شاممون رو بزنیم ببریم. آقا ما غذامون هم خوردیم، بعد یه اتفاق خیلی جالب افتاد بچا. ماشینمو دقیقاً این بغل پارک کرده بودم، بعد یه آقای اومد، آلمانی بود، خونه‌ش هم اون پشت مشتا بود. برای خودش خونه خریده بود، خیلی آدم باحال بود، من خیلی باحال کردم. و سنش هم بالا بود، یعنی بازنشست شده بود، تقریبا 70 سالش بود. یه موتور 4 چرخ کواد داشت، خیلی خفن بود. اومد اینجا بهم گفتش که تو ماشینتو اونجا چرا گذاشتی؟ گفتم من دیدم اینجا بازه، بچه‌ها نگاه کن پشت سر من اینجا دقیقاً بازه. من قبلا هم اینجا دیده بودم که با ماشین میانیم پایین. بعد گفتم همینجا گذاشتم دیگه ماشینمو. بعد گفت خب نه این کارو اشتباه. گفتم چرا؟ گفت چون که اینجا نباید این سنگ خورده ها بیاد روی چمنا، اینجا جاییه که چه میگم، جاییه که مردم میرن حمام میکنن و این داستانا. بعد گفتم خب باشه خیلی هم عالی. بعد گفتم من نمیدونستم واقعا که معمولا خب یه تابلو یه چیزی میزنن که آقا با ماشین مثلا نرو اون سمت. فقط اینجا یه تابلو داره که میگن سگاتون رو ببندید. بعد بهم گفتش که آره قبلا اینجا تابلو بوده، ولی مثل اینکه چه میگم والا یکی از توریستا که اینجا اومده اینو کنده و برده دیگه. بعد خیلی برام جالب بود، اومد برام این ذره توضیح داد. نشستیم کنار آتیش، کلی حرف زدیم. کل زندگیشو توی آلمان کار کرده بود، الان که بازنشسته شده اومده اینجا توی مرکز سوئد توی طبیعت برای خودش خونه خرید و بعد بهم گفتش یه قایق پرسرعت هم دارم، یه موتور 4 چرخ دارم، ماشین دارم، یه موتور معمولی دارم و گفتش که اینجا برای خودم زندگی میکنم و گفتش که از زندگی من خیلی راضیم. گفتم بابا خوش به حاله، منم خیلی باحال کردم. فرض کنید مثلا کل زندگیتون رو کار کردید، به اون سن که میرسید میاد اینجا توی همچین طبیعتی برای خودتون زندگی میکنید. البته من دوست ندارم تو سن اون مثلا بیام توی همچین کشوری زندگی کنم، دوست دارم خیلی زودتر مثلا 5-6 سال دیگه بازنشست بشم برای خودم، تو اون تایم برای خودم آزاد باشم، هر جای دنیا که خواستم بتونم زندگی کنم. بعد یه چیز خیلی جالبم بهم گفتش که زمستون از بس این دریاچه که اینجا میبینید یخ میزنه، راحت با موتور و ماشین اصلا میتونید برید روی دریاچه. گفتش تقریبا 1 متر تا 50 سانت یخش کلفته و حتی اگه با ماشینم بری از هیچ اتفاقی نمیفته. و برام توضیح میداد، میگه من این موتور 4 چرخ رو زمستونا برمی‌دارم
دارم با سرعت 70-80 کیلومتر روی این دریاچه برای خودم رانندگی میکنم. بعد گفت بعضی وقتایی موتور سر میخوره، خیلی حال میده. بعد یه نکته دیگه هم بهم گفت، اونم خیلی جالب بود و بهم گفتش که اینجا چادر زدن هم معمولا ممنوعه. و گفتم چرا ممنوعه؟ گفتش که معمولا چادر میخوای بزنی بعد بری چه میگن، بعد بری چون جای مخصوص و اینا. بعد از چادرم هم خیلی خوشش اومد. چوسی در کل برام جالب بود. حالا این شخصی که ما باهاش برخورد کردیم آدم مهربونی بود، ولی در کل آلمانی‌ها خیلی قانونیان. مثلا من از یه سعودی پرسیدم که اینجا میتونیم چادر بزنیم، همین امروز هم پرسیدم. سعودی گفت هر جا که دوست داشتی برو چادر بزن. گفتم آتیش هم میشه اینجا روشن کرد همه جا؟ آره تا وقتی که این درخت‌ها رو نبری، به طبیعت گند نزدی، هر کاری که خواستی بکن. بچا سعودی‌ها اینجوریان، یه ذره چیلن مثل ما ایرانی‌ها. ولی آلمانی نه، اینجاش دولت گفته نباید چادر بزنی، تو هم نباید بزنی. اصلا کار قشنگی نیست. ماشین تو مثلا 2 متر پایین‌تر نباید بیاری، بعد ببری 2 متر بالاتر بذاری. چه می‌دونم، قانون دیگه، آدم باید رعایت کنه و حق هم با اون بود 100%. بچا من اینجا رو به شما نشون ندادم، نگاه کنید. ما این جلو یه دونه توالت هم داریم با یه دونه کابین. حالا این کابین می‌دونید برای چیه؟ این کابین رو شهرداری اینجا گذاشته اتاق پروه یه جورایی. برای آقایون و خانم‌ها جداست. بعد کسایی که مثلا میرن شنا میکنن، بعد میان داخل این کابین برای خودشون چه میگن، لباساشون رو عوض میکنن. یعنی دولت سوئد اینقدر امکانات گذاشته در اختیار مردم. یعنی من واقعا نمیدونم چی بگم. دم این شهرداری گرم، یعنی باید دستشون رو بوسید. فرض کنید مشکل دیگه تو کشورشون ندارن، گفتن اوکی اینجا جای خوبیه، ساحلش سنگ زیاد نداره، همش شنیه، بیایم 2 تا کابین هم بذاریم که شهروندامون و توریستا که میرن اینجا شنا میکنن، بعد میخوان لباسشون رو عوض کنن، اذیت نشن. جالبه بدونید اطراف این محلی که ما هستیم 1 کیلومتر بعد بری پایین‌تر میرسی به یه روستا، اونجا 20 خانواده زندگی میکنن. یعنی به خاطر 20 خانواده و توریستا اومدن یه همچین جایی ساختن. ای بابا این دیگه چیه؟ فکر کنم یه عده اینجا آتش بازی رو انداختن. کار واقعا قشنگی نیست، چون که اینجا توالته، بعد اینجا هم خب اتاق پروه. اینم سطل آشغالیاشونه که اینجا گذاشتن، یه جوری آهنی هم هست که خرس نتونه بیاد چیز میز از توش برداره و اینم از توالتشون. ببخشید ولی من اینم دوست دارم داخلشو. خداییش باحاله، همه چیزش چوبیه، حتی درب توالتشون هم چوبیه، کلا از چوبه، فقط سقفشون چوبی نیست، آهنیه. یعنی این توالت هم فقط به خاطر توریستا گذاشتن و اون 20 خانواده‌ای که این اطراف زندگی میکنن و شاید سالی 1-2 بار بیان اینجا. من نمیدونم چی بگم. شهرداری سوئد واقعا شهرداری ایران باید بیاد دستو یاد بگیره. بچه‌ها اینجا نیمکت و سایبون گذاشتن، مثلا وقتایی که آدم میاد اینجا چه میدونم پیکنیک میکنه، چیل میکنه، مثلا صندلی هم باشه دیگه، میزم باشه که اگه بارونم اومد اینجام ایزگام کردن ها. اگه بارونم اومد آدم شهرونداشون در امان باشن دیگه. دمشون گرم. آقا ما اینجا اسکله هم داریم. سری قبلی که من اینجا بودم بچه‌ها این اینجا بود. الان من نمیدونم این چجوری رفته وسط دریا، چه میدونم یه اتفاقی افتاده، ولی قبلا این اینجا بود دقیقاً. متاسفانه خراب شده. البته شهرداری سوئد قربونش برم عزیز دل من، حتما میاد اینم درست میکنه. خدایش پاسپورت سعودی نباید به من بدن. من از یه شهروند سوئدی بیشتر تعریفش میکنم. من هر وقت یه تایم خالی گیرم بیاد سریع پا میشم از آلمان میام سوئد، چون که اینجا خیلی طبیعتش بهتره و خیلی هم بهم حال میده. اینجا احساس تو ایران بودن بهم دست میده. البته هیچ جا ایران خودمون نمیشه، ولی به شرطی که طبیعتش تمیز باشه. مثلا نری تو طبیعت پمپرز بچه و چه میدونم آت آشغال پیدا کنی. آقا هوام یه ذره سرد شد، رفتم یه 3 تا چوب جدیدم آوردم. الان حال میکنی یا نه؟ عالی. با این ویو امروز نه واقعا الان چه حسی بهت دست داده؟ واقعا آرامش. مهم بچه کجایی؟ بچه‌ها مهم بچه چالوسه، ولی خیلی پایه کمپه، خیلی پایه کمپی. بچه‌ها من همه جا بردم موبینو، حتی بردمش چه میدونم توی لوکیشن فصل 2 سری انسان خاله طبیعت. بعد 3 ساعت جنگل نوردی کردیم با یه کفش آدیداس، پا به پای من میومد، اصلا پشمام ریخته بود. دمش گرم. الان هر کی اگه بود میگه خستم برگردیم، ولی نه موبین اومده بود بعد حالم می‌کرد. موبین طبیعت اینجا طبیعت شمال خیلی متفاوته. جا قشنگ قطب شمال دیگه، همه چیز سبز، دست نخورده است. شمال خیلی دیگه قاطی آدما شده. بعد به نظرت بوتا و درختای اینجا خیلی فرق داره با اونور؟ انگار سبزتره همه چیز. جدی؟ همه چیز خیلی سبزتره. دریاچه‌های بیشتری داره نسبت به شمال ایران. آب و هواش با اینکه کنار دریاچه است اصلا شرجی نیستش. اینو من می‌خواستم بهتون بگم، اصلا اینجا شرجی نیست. هوا خشک و سرده. یعنی تو تابستون هم همینجوریه. تو تابستون هم شبا حتما باید یه کاپشن چیزی تنتون باشه وگرنه نمیشه. مثلا هوای امروز توی روز تقریبا 12-13 درجه بود. دمای دریاچه 2-3 درجه است. بعضی وقتا به 1 درجه هم میرسه توی تابستون و شبا که می‌خوای بخوابی دما بین 0 تا 5 درجه است. یعنی خیلی سرد میشه. خانم گفتش تو زمستون میرسه به منفی 15 تا 20 درجه. بعد این دریاچه کلا یخ میزنه، یعنی 1 متر یخ میشه. بچه‌ها این پیرمردی که اومد اونجا داشت بهم میگفت زمستون قبلی می‌خواستیم یه خونه یخی درست کنیم. اینا چی میگن بهشون؟ یه اسم خاصی داره. این خونه هست تو قطب شمال درست میکنن. اسم خاصی داره. یه دونه از اون خونه‌ها می‌خواست درست کنه ولی گفت امسال در اون حد یخ نزده بود دریاچه. بعد گفتم چقدر یخ زده بود؟ گفت امسال 50 سانت. 50 سانت مثلا براشون زیاد نیست. نرماله. فرض کنید مثلا توی شمال میرید بعد دریای خزر تا 1 متر یخ بزنه. یعنی همه برن رو دریای خزر برای خودشون اسکیت بازی کنن و با ماشین برن رو دریا. بعد براتون نرمال باشه. اینجا همین جوریه. آقا ولی تو کامنت ها بنویسید به نظر شما ما زمستون که
اینجا یخ میزنه نیایم اینجا، خدایش نیایم اینجا. همین الان تو کامنت ها بنویسید. به به آقا هوام داره کم کم تاریک میشه و ما یه چای خوشمزه گذاشتیم. همیشه این آشغاله چای من میندازم توی آتیش. باشه همه میگن بوی خوب بلند میشه، ولی من هر سری که میندازم توی آتیش هیچ بویی حس نمیکنم. و من دارم تعجب میکنم اینجا اصلا پشه زیاد نیست. یعنی معمولا کشور دیگه که میری توی همچین هوایی توی همچین ساعتی پر از پشه میشه، ولی اینجا خیلی کمتره نسبت به کشورهای دیگه. بیا همین الان که من گفتم پشه اینجا نمیاد پر پشه شد. مرسی خدا. بچه‌ها نظرتون راجع به این چادر چیه؟ برام حتما توی کامنت ها بنویسید. ولی از وقتی که برپاش کردیم از بس ویوی بیرون قشنگ بود که همش من هم اینجا بیرون نشسته بودم. دارم فقط یه بار رفتم داخل چادر، فقط رفتم تشک و اینا رو انداختم. از بس که ویو اینجا خفنه و اصلا آدم دوست نداره که این ویو رو از دست بده. بچه‌ها به هیچ عنوان نمیشه این ویو رو توی دوربین نشون داد. یه ثانیه بیاد بچه‌ها از دید من ببینید خداییش. الان همه چیز اینجوریه. اصلا احساس می‌کنم کل طبیعت روبرومه. خیلی باحاله. یعنی یه احساس آزادی بهم دست میده. الان عظمت این دریاچه رو دارم می‌بینم و یه احساس خیلی خفنی بهم دست میده. اصلا قابل توصیف نیست و توی هیچ لنز دوربینی یه همچین طبیعتی رو نمیشه نشون داد. واقعا نمیشه. به به اینم از کلبه ما. اینم بهتون بگم که امشب قراره که تا صبح بارون بیاد. از بیرون خیس خیس میشه، ولی گفتم بهتون از داخل باید 100% ضد آب باشه. اگرم نبود دیگه نصف شب بیدار میشم و 4 تا فوش میدم، بعد دیگه اوکی دیگه یک عصبانیتم از بین میره. آقا قبل از اینکه هوا کاملا تاریک بشه ما بریم داخل چادر و مستقر بشیم. بچه‌ها صندلیامو آوردیم داخل که اگه نصف شب بارون اومد دیگه در به در نخوایم بریم بیرون صندلی‌ها رو در بیاریم. پنجره‌های اینجام ببندم، فکر نکنم نیاز باشه. نه اینجا میخوابم. نه این خوبه، ویو رو به دریا دارم، این خوبه. نمیذارم باز باشه. این پنجره این وری رو دوست دارم ببندم یه وقت آبی چیزی نیاد داخل. اینم از چراغمون. واه این تو هم پر از دود شده. اوه دود اینو بعد دورش کنیم. من گفتم یه ذره بیارمش اینجا دود بیاد این داخل پشه مشو تو نیاد، ولی خیلی بده. واه اینجا بهتره. داخلو ببین، گند زدم به این داخل، پر از دوده. بابا شما من برو بیرون، خیلی بده، پر از دود شدی تو، گند زدم واقعا ریدا. اوکی ولی فدا سرتون، دیگه هیچ پشه این داخل نمیاد. مرسی خدا. آقا ما این پاور استیشن رو قبلا بهتون معرفی کرده بودم، ولی ما اینو اینجا آوردیم. الان وسط کمپینگ من گوشی مثلا 35% شارژ داره، شارژر تایپ سی رو میذارم اینجا، موبیلم گوشی شارژ نداره و یه دونه یو اس بی هم میذاریم اینجا و خیلی راحت شب تا صبح گوشیامون رو شارژ میکنیم به همین آسونی. بعد شاید باورتون نشه ولی من حتی یادم رفت که لپتاپم همراهم بیارم. اگه لپتاپم همراهم بود خیلی راحت لپتاپمو بهش وصل می‌کردم و همین الان میرفتم تو بازی می‌کردم. خیلی اینترنت اینجا خوبه. من از یه شهروند سوئدی بیشتر تعریفشون کردم. خدایی شبیه اتاق میمونه. بچه واقعا من شبیه ندید پدیدام، اصلا عادت ندارم به همچین چادر بزرگی. تو این چند شب گذشته نمیدونم پارت قبلی ویدیوامو دیدید یا نه، ولی تو این چند شب گذشته همش من تو چادرای یه نفره دو نفره کمپ می‌کردم. یه شبم که اصلا چادر نداشتم، با یه گونی رفتم کمپ کردم. واسه همین اصلا عادت ندارم به همچین چیزی. الان احساس می‌کنم از عرش رسیدم به فرش. به به آقا ما لم دادیم روی تخت، دستگاهمو گذاشتم دقیقاً بغل سرم. من از شارژر نمیتونم جدا شم. اینجوری خیلی بهتره بچا. گوشیام توی شارژه، موبیلم داره هم خودش هم گوشیشو شارژ میکنه. نه موبیل دیشب بد خوابیدی نه؟ اوکی بودش تو ماشین. دیشب موبیل تو ماشین خوابیده، منم تو جزیره. من دیشب 24 ساعت توی جزیره بودم، بعد تو جزیره تشک نبرده بودم، الان تشک زیر بدنمه، خیلی دارم حال میکنم، خیلی نرم و خفنه. بچه‌ها من پشه‌گیره، چادرم بستم ولی دربشو نبستم، همین دیگه آتیشمون هم همچنان روشنه. بعد یه نفرم دقیقاً این روبرو، نمیدونم معلومه یا نه، دقیقاً اینجا آتیش روشن کرده. اونام فکر کنم روبروی ما اون برای دریاچه کمپ کردن. از همینجا تشکر میکنم که تا اینجای ویدیو رو دیدید و فردا میبینمتون. شبتون بخیر. اوه بچه ها بارون شروع شد. بارون که چه عرض کنم دیگه، طوفان داره میاد قشنگ. ما هم همه در و پنجره رو بستیم که خیس نشیم این داخل. خداییش طوفانه. ولی تو زندگیم تا الان اینقدر احساس امنیت نداشتم. بعد یه چیزی بهتون بگم، من احساس میکنم یه ذره این چادر داره نم میده. حالا نمیدونم درست احساسم یا نه. آقا دو برخو عجب شبی شد. بچه‌ها من عاشق بارونم، اونم وقتی که توی چادری، مخصوصا یه چادر چه میدونم یه چادر خفن. من عاشق این صدام، یعنی امیدوارم تا صبح یه سره بارون بزنه. فقط طرفای ساعت 1 شب که میخوام برم دستشویی واسه 5 دقیقه بارون قطع بشه، ساعت 3:30 4 هم قطع بشه، یه دقیقه کار دارم. آقا این بارون مثل اینکه ولکن نیست بچه‌ها، هی داره بدتر و بدتر میشه. اگه تو فردا ما رو سیل برد دیگه حلالمون کنین. ما هم گشنمون شده بود، رفتم من تو ماشین، من خودمو فدا کردم، یه تیکه نون آوردم. دست رفتم واسه کار دیگه نبود. نه اونم انجام دادم. آره
به خدا ما رو سیل میبره. خیلی بارون شدیدیه. بعضی جا داره نم میده دیگه. نگاه کنید قطرات آب میاد، چون واقعا الان چند ساعت شدید داره بارون میاد. بچه‌ها اینجام چند قطره آبه. بچه‌ها من واقعا به این چادر حق میدم، چون بارون خیلی شدیده. فکر کنم چادری که 100% صدا باشه اصلا نیست، ولی خیلی اوضاع خرابه. آقا خلاص اگه صبح ما رو سیل برد دیگه ما رو حلالمون کنه. مرسی خدا. صبحتون بخیر. بچه‌ها ما دیشب تونستیم نجات پیدا کنیم. سیل ما رو نبرد خدا رو شکر. به به. اینم از چادرمون. خیلی من خوب خوابیدم. در حدی این داخل گرم شد که نصف شب. من حتی این پولورم هم در آوردم. خیلی بهم حال داد. شب دوبارم رفتم دستشویی، دوبارم خیس شدم تازه. ولی در کل خوب خوابیدیم. بچه‌ها چقدر دریاچه اینجا آرومه، چه آرامشی اینجا داره. شبیه آینه شده واقعا. اصلا دوست ندارم از اینجا برم، ولی چاره دیگه نداریم. امروز باید تمام تجهیزات جمع کنیم و همه رو بذاریم توی ماشین. البته قبل از اینکه بارون بگیره، چون که هوا خیلی ابریه و قبل از اینکه بارون بگیره بریم و همه چیز جمع کنیم. آقا بفرمایید. بچه‌ها دیشب با اینکه سیل می اومد فقط این گوشه از چادر ما یه ذره آب جمع شده. اون گوشم یه ذره. بیشترین جایی که آب جمع شده همینجاست. من حدسم واسه اینه، این جای شومینه است. حدس می‌زنم از اینجا ریخته و شاید هم از اون گوشه موشا، نمیدونم. در کل من ازش راضی‌ام، چون که واقعا دیشب خیلی بارون اومد. هر چادر دیگه اگه بود میگم داخلش کلا خیس میشه. بدون معطلی بریم وسایل رو جمع کنیم، وسایل رو بذاریم توی ماشین، بعدش یه صبونه بزنیم و بعد حرکت کنیم. بالاخره ما همه چیزو جمع کردیم، چادرم جمع کردیم. بچه‌ها الان ما داریم چایمون رو درست می‌کنیم. ساعت 8 صبح. هدفمون اینه که امروز برگردیم بریم به سمت برلین. الان از اینجا بخوایم حرکت کنیم به سمت برلین، اگر یک سره بخوام رانندگی کنم تقریبا 8 صبح فردا میرسیم. منم واقعا می‌خوام یه سره رانندگی کنم. این چرا 8 صبح فردا میرسیم؟ دو مسیر رو ما باید با کشتی بریم، یعنی ماشین میاد رو کشتی، با کشتی بعد بریم به سمت دانمارک و آلمان و دو تا، یه دونه 1 ساعت معطل میشیم با یه دونه تقریبا 2 ساعت و نیم معطل میشیم. سوار کشتیم تا کشتی برسه. واسه همینه که مسیر یه ذره دور میشه. البته خب 1300 400 کیلومتر هم بعد واقعا رانندگی کنم. اینم از ویدیویی که همه شما درخواستشو کرده بودید، چادر XXL. کلی کامنت گذاشته بودید که میران این چادر بزرگ 12 متری رو حتما برامون تست کن و دیروز این کارو انجام دادیم. دوستتون دارم. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. بچه‌ها حتما کانال منو دنبال کنید و این ویدیو رو لایک کنید تا اینجوری از من حمایت کنید. عشق منید، عشق بگرید و تا ویدیو دیگه بای بای.